درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف کوسن بسیار زیبا و جذاب دیگه، موتیف ماندالایی. یک کار خیلی خوشگل. کار همینطور که میبینید نصفه هستش، هنوز اون رو به اتمام نرسوندمش. در ویدیوهای بعدی حالا اون رو کامل میکنیم و بافت میزنیم. من از 4 رنگ برای این کار استفاده کردم: کامبر آکریلیک تاب ایرانی و قلاب دست طولی به شماره 2 و بسیار مناسب برای کوسن، پتو، شال مبلی. خب بریم با هم دیگه این کار زیبا رو بافت بزنیم. ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب داشته باشی و ویدیوها رو هم لایک کنی. بریم با هم دیگه این کار رو ببافیم. برای شروع کارمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم. من با رنگ کرم دارم شروع میکنم، یا حالا لیمویی طوری، و 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند و همینجا توی این حلقه بافت پایه بلند هام رو ادامه میدم. باید 15 تا پایه بلند دیگه ببافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم بشه 16 تا پایه بلند کاملش کنیم. خب بعد اینکه 16 تا پایه بلند رو بافتیم، نخ حلقه‌مون رو میکشیم. خیلی کیپش نمی کنیم فعلا و میام بست میزنم به 3مین زنجیره شروع رجم. اینو فعلا خیلی کیپش نمی کنم. برای شروع رج دوم با همین رنگ ادامه میدم. 1 زنجیره میزنم. من همین پایه که الان روش بست زدم 3 تا زنجیرم بود دیگه، به صورت برجسته از زیر قلاب رو به این شکل وارد میکنم و یک پایه بست میزنم و در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند برجسته از زیر برای من شد و 2 تا زنجیره دیگه هم میزنم برای فاصله. بافت رو ادامه میدم روی پایه بعدی به صورت برجسته از زیر، یک پایه بلند، 2 زنجیره و اون رو تکرار میکنم روی پایه هام. یک پایه بلند برجسته از زیر، 2 زنجیره، روی 16 تا پایه به این شکل ادامه میدیم. پایه اول رو که به اون شکل بافتیم به این ترتیب دور تا دور اون رو تکرارش میکنم. خب به این شکل پای برجسته هام رو که بافتم، در آخر میتونیم نخ حلقه رو حالا اینجا بکشیم و بعدا تمیزکاریش رو انجام بدیم. این بست میزنیم به 1 2 3 سومین زنجیره از اون 5 تا زنجیره که برای شروع رجم داشتم. برای رج بعدی همزمان میخوام از 2 تا رنگ استفاده کنم. با یک بست میام توی فضای زنجیره کنار 1 2 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 و 2 2 تا یکی کردن پایه سوم رو با رنگ بعدی انجام میدم. حالا هر رنگی که دوست دارید اضافه میکنیم بهش به این صورت و در ادامه بافتم میام دور همین پایه بلند رو به صورت برجسته از رو میگیرم. یک پایه بلند برجسته از رو میخوام ببافم. 2 تا یکی کردن آخرش رو دوباره با رنگ شماره 1 هم میام انجام میدم. به این شکل یک پایه بلند برجسته از رو بافتم و بافت رو تکرار میکنم. اضافه های نخمون رو هم با خودمون بیاریم توی فضای زنجیره بعدی با رنگ لیمویی یا حالا کرم. 3 تا پایه بلند توی این فضا می بافم. 1 2 3 2 تا یکی آخرش رو با رنگ آبی انجام میدم به این صورت و دور پایه بلند رو میگیرم. پایه بلند بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، نیمش با آبی و 2 تا یکی آخرش با رنگ کرم انجام میدم و توی همین فضا میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 2 تا یکی پایه بلند سوم با رنگ آبی و به این صورت دور پایه بلند یک بلند برجسته از رو، 2 تا یکی آخرش با رنگ کرم و به همین شکل بافتم رو کامل میکنم. 1 2
و 3 دو تا یکی آخر با رنگ آبی. دور پای بلندم یک بلند برجسته از روی نیمه، دو تا یکی آخر با رنگ آبی و به این شکل دور تا دور به همین ترتیب بافتم رو کامل میکنم. به این صورت رج رو به اتمام رسوندم. در آخر با رنگ آبی دور پای بلند آخرم هم یک پای بلند برجسته از رو میبافم. دو تا یکیش رو با رنگ کرمم میام انجام میدم و وقتی که میخوام بست بزنم، بست میزنیم حالا به سومین زنجیره. حالا میخوام این نخم رو دوباره بیارم روی همین کارم. به این صورت اینجا وارد میشم، این دفعه با رنگ آبی. به این صورت نخ میگیرم، نخم روی خود بکشم. خب بستم رو آوردم، اومد روی کار، اومد روی پای بلند برجستم. حالا برای شروع رج چهارم میخوایم رنگ سوممونم اضافه کنیم. ابتدا 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا شروع به بافت پایه بلند میکنم. میخوام پایه ذرتی ببافم. 4 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 تا پایه بلند بافتم که با این 3 تا زنجیره میشه 5 تا. 1 2 3 4 5 بست میزنیم به سومین زنجیره از اون 3 تا زنجیره‌ای که برای شروع رج داشتیم. به این صورت من الان یک پایه ذرتی بافتم. بعد اینکه کارم رو جمع کردم، در ادامه بافت رنگ بعدیم رو اضافه میکنم. من الان میخوام با رنگ صورتی ادامه بدم. دیگه رنگ زردمون رو همراه نمی کنیم، همینجا بمونه. یک نخ میگیرم و برای ادامه بافتم با رنگ صورتی ادامه میدم. از روی این 3 تا پایه بلندی که داریم، پایه اولش یک پایه بلند میبافم. به این صورت من اون رنگ زردم رو دیگه نمیخوام بیارم. دور پایه بعدی یعنی دومی از اون 3 تا پایه بلند ها به صورت برجسته از رو یک پایه بلند، روی پایه بعدی یک پایه بلند ساده می بافم. مرحله دومش رو با رنگ صورتی میرم، دو تا یکیشو یعنی. خب و دوباره بافت رو ادامه میدم. روی پایه برجستم میام با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی می بافم. 1 2 3 4 و 5 تا کامل با همین رنگ میام بست میزنم به اولین پایم به این صورت و حالا با رنگ صورتی میام یک نخ میگیرم، به اصطلاح تعویض رنگم رو به این شکل انجام میدم و بافت رو دیگه تکرار میکنم. روی اولین پایه کرم رنگم یه دونه پایه بلند ساده میبافم. نخامون رو بکشیم. دور پایه بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو، به روی پایه سوم یک پایه بلند، دو تا یکی آخرش رو با رنگ آبیم انجام میدم. به این صورت 5 تا پایه بلند روی پایه آبی رنگ میبافم. 2 3 4 و 5. یک پایه ذرتی بست به پایه اول از این 5 تایی‌ها. حالا رنگم رو عوض میکنم. یک نخ میگیرم، روی اولین پایه یک پایه بلند ساده،
دور پایه دوم، یک بلند برجسته از رو به روی پایه سوم، یک پایه بلند ساده، دو تا یکی آخرش با رنگ آبی و به همین صورت بافت رو دیگه ادامه میدم. میرم روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم و به این شکل کارمون رو ادامه میشه. شکل بافتمون کاملش کنیم. خب من رج رو به اتمام رسوندم. ببینید دوستان، دو تا یکی آخرش رو با آبی رفتم و بست میزنم به بالای اولین ذرتی. خب حالا میخوام با رنگ صورتی ادامه بدم. تک رنگ این کارم رو میام یک بست هم میزنم روی اولین پایه بلند صورت. رنگ رو اینجا انجام میدم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. دور پایه برجستم رو میگیرم، یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه بلند یک پایه بلند ساده میبافم. دور ذرتی قسمت بالای ذرتیم رو میگیرم و یک پایه بلند به صورت برجسته از روی اولین پایه بلندم یک پایه بلند ساده، دور پایه برجسته یک برجسته از رو، پایه بعد یک پایه بلند، دور پایه ذرتی یک پایه بلند برجسته از رو و به همین شکل بافتم رو تکرارش میکنم دور تا دور کارم به این صورت. دور ذرتی یک بلند برجسته از رو و دیگه بافت رو تکرار میکنم به این شکل دور تا دور اون رو ادامه میدم. در آخر رج بست میزنیم به زنجیره سوم شروع رج و نخم رو قطعش میکنم. نخهای دیگر هم دوستان من قطع کردم، ببینید پشت بافتم هست ولی حالا تمیزکاریش رو انجام ندادم. به این صورت اینو بیارم پشت بافت. برای شروع رج بعدی، رج ششم، کارمون رو با یه رنگ جدید و از روی پایه بلندی که بعد از پایه برجسته دور ذرتی بافتیم میخوایم شروع کنیم. اینجا خب قلاب رو به صورت برجسته از زیر وارد میکنم و یک نخ میگیرم، 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه متوسط برجسته از زیر. روی پایه بعدی که میشه پایه برجسته وسط پایه هامون 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم و اون رو تبدیلش میکنم به یک پایه ذرتی. یک زنجیره میزنم که برای خود پایه هست. پایه بعدی رو به صورت برجسته از زیر یک پایه متوسط میبافم. پایه برجسته دور ذرتی یک پایه برجسته متوسط برجسته از رو، پایه بعدی یک پایه متوسط برجسته از زیر و دوباره رسیدم به پایه برجسته وسط پایه هام. روش 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم و اون رو تبدیل به یک پایه ذرتی میکنم. یک زنجیره، دور پایه بعدی به صورت برجسته از زیر یک پایه متوسط، دور پایه برجسته دور ذرتی یک پایه متوسط برجسته از رو، دور پایه بعدی یک متوسط برجسته از زیر یکی در میون و روی پایه متوسط وسط کارم با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلندم. یک زنجیره، دور پایه بعد یک متوسط برجسته از زیر، دور پایه بعد متوسط برجسته از رو، پایه بعد
یک متوسط برجسته از زیر و میام روی پایه بعدی با 5 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم. این میشه شکل بافتم. دور تا دور اون رو کامل میکنم. برای شروع رجه هفتم کارمون رو با رنگ آبی ادامه میدیم. کارمون رو از فضای قبل از پایه ذرتیم شروع میکنم. ببینید اینجا حتی به این برجسته کاری ندارم، قبلش اینجا شروع میکنم. 3 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3. میام تو فضای بعد از ذرتی 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 2 و 3. رو هم شد 6 تا پایه بلند. حالا میام روی پایه برجسته‌ای که بافته بودم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه میبافم و دوباره میام رو فضای، ببینید برجسته زیرا اصلا کار ندارم، میام تو فضای قبل از ذرتی 3 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 2 و 3. تو فضای بعد از ذرتی 3 تا پایه بلند هم اینجا. 1 2 و 3. دور پایه برجستم رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه کوتاه و بافت رو به این صورت دیگه تکرار میکنم. فضای قبل از ذرتی 3 تا پایه بلند، تو فضای بعد از ذرتی 3 تا پایه بلند. به برجسته از زیرا کاری ندارم. 2 و 3. دور پایه برجستم به صورت برجسته از روی یک پایه کوتاه به این صورت. این بافت رو دور تا دور تکرار. خب برای شروع رجه هشتم با رنگ شماره 1 کارمون رو شروع میکنیم. از روی یکی از این پایه کوتاه هایی که به صورت برجسته از رو بافته بودیم قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم و همونجا 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 که با اون 3 تا زنجیره شروع رجم میشه 5 تا. 1 2 3 4 5. میام بست میزنم به زنجیره سوم و یک پایه ذرتی بافتم. 4 زنجیره. 1 2 3 4. این 4 تا یکیش برای خود ذرتی است که من اون رو بستم باهاش. حالا این 6 تا پایه‌ای که دارم، پایه بلند هامون، 3 تا پایه بلند اول رو رها میکنم. 1 2 3 رها. از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر میکنم. 1 2 و 3. پایه کوتاه برجسته بعدی هم رها میشه. میام روی 3 تا پایه بعد هم 3 تا کوتاه برجسته از زیر میبافم. 1 2 و 3. ببینید به این صورت من 6 تا پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر بافتم و در ادامه بافتم حالا 3 تا زنجیره 1 2 3 تا زنجیره میزنم و روی پایه کوتاه برجسته از رو تکرارش میکنم. این پایه ها دیگه رها میشه. این 3 تا پایه میام 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 و تبدیلش میکنم با یک بست به پایه ذرتی. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و در ادامه بافتم این 3 تا پایه رها میشه. روی 3 تا پایه بعد 3 تا پایه کوتاه برجسته از زیر میبافم. 1 2 3 برجسته از رو رها. 4 5 و 6. عذر میخوام. به این صورت
3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 تا زنجیره و میام روی پایه بعدی یک پایه ذرتی میبافم و به این شکل بافتم رو کامل میکنم. برای شروع رج نهم کارمون رو با رنگ سبزمون ادامه میدیم. از روی این پایه کوتاهایی که به صورت برجسته از زیر بافته بودیم، قلاب رو از روی اولین پایه کوتاه هم وارد میکنم و یک نخ میگیرم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدی، میخوام ادغام ببافیم با 6 تا پایه دوبل نیمه. 2 بار نخ سر قلاب. پایه بعدی یک پایه دوبل نیمه، 2 مرحلهش رو میبافم، مرحله بعدی رو نگه میدارم. پایه بعدی 2 تا پایه دوبل نیمه، بعدی به همون شکل 2 تا پایه دوبل نیمه، پایه پنجم یک پایه دوبل نیمه، پایه ششم هم یک پایه دوبل نیمه میبافم. 2 4 6 6 تا نخ دارم سر قلاب، همه رو با هم به این صورت یکی کردم، یک پایه ادغام بافتم. یک زنجیره میزنم برای خود پایه ادغامی و 6 تا زنجیره دیگه میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. حالا میام تو فضای زنجیره‌ای 3 زنجیره، یک پایه کوتاه میبافم، 3 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3 تا کوتاه، 1 2 3 4 5 5 تا زنجیره. به ذرتی کار ندارم. میام تو فضای زنجیره بعدی 1 2 3 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 و بافت پای دوبل ها رو تکرار میکنم روی پای کوتاه هام. 2 بار نخ سر قلاب از روی اولین کوتاه، 1 پای دوبل نیمه، بعدی 2 پای دوبل نیمه، بعدی 3 پای دوبل نیمه، بعدی 4 5 و 6. همه رو با هم یکی کردم، یک زنجیره میزنم، در ادامه 6 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6. تو فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه کوتاه، 1 2 3 1 2 3 4 5 زنجیره ذرتی رها. توی فضای زنجیره‌ای بعدی 3 تا پایه کوتاه، 1 2 و 3 1 2 3 4 5 6 و میام روی پای کوتاه ها بافت پای دوبل، یعنی ادغامی با دوبل ها رو تکرار میکنم. میشه شکل بافتمون. به همین روش کامل کنیم. در آخر رنج بعد از پای کوتاه زنجیره هایی که زدیم میایم بست میزنیم روی اولین پایه ادغامی و با یک بست وارد فضای زنجیره بعدی میشم. رنج دهم رو هم با همین رنگ ادامه میدم و اینجا یک زنجیره میزنم، جزو بافت محسوب نمیشه. همینجا 7 تا پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7. این پایه کوتاه ها که رسیدم این پایه ها رو رها میکنم و میام در فضای بعدی تو فضای زنجیره بالای پای ذرتی 4 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 1 2 زنجیره. همینجا 4 تا پایه بلند دیگه، 1 2 3 و 4. حالا این پایه کوتاه ها دوباره رها میشه تو فضای زنجیره بعدی 7 تا پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7.
به این صورت 7 تا پای کوتاه رو که بافتم روی خود پایه ادغامم هم میام یه دونه پایه کوتاه میبافم، دوباره ادامه میدم از فضای بعدی 7 تا کوتاه. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت پای کوتاه ها رها میشه، توی فضای زنجیره بالای ذرتی 4 تا پای بلند تکرار. 1 2 3 4 1 2 زنجیره و بافت رو همینجا تکرار میکنم. 4 تا پای بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 و وارد فضای بعدی، فضای زنجیره بعدی 7 تا کوتاه تکرار. 1 2 3 4 5 6 7. روی پایه ادغامم هم یک پایه کوتاه و میام این قسمت 7 تا پایه کوتاه دیگر رو تکرارش میکنم. این میشه شکل بافتمون. در آخر رنج بعد از اینکه این 7 تا پایه کوتاه هم بافتم، روی خود پایه ادغامم یک کوتاه میبافم و میام بست میزنم به اولین پایه کوتاهی که داشتم. یک زنجیره نخم رو قطعش میکنم و حالا میبرم پشت بافت و تمیزکاریش رو هم انجام میدم. حالا تا به اینجا باشه. دوستان ببینید این الان یه کار فوق العاده است. میتونه یه دستگیره باشه، میتونه یه دریم کچر باشه. خیلی کار خودش تا به اینجا الان خود این یک کار کاملی هست. خب ادامه میدیم با رنگ صورتی برای رج 11. برای شروع رج 11 هم کارمون رو با رنگ صورتی ادامه میدیم. از روی پایه های کوتاهی که بافتیم دور پایه ادغامیمون، خب از روی اولین پایه کوتاه، در واقع پایه اولش رو رها میکنم، از روش رد میشم، میام از روی پایه کوتاه دوم از اون هفتایی یا منظورم هست کارم رو به این صورت وصلش میکنم و 1 2 3 تا زنجیره میزنم. این 3 تا زنجیره برای من حکم یک پایه بلند رو داره و در ادامه 12 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. رو هم با این حساب 3 تا زنجیره شد 13 تا پایه بلند. ما اینجا 15 تا پایه بلند داشتیم دیگه، 7 تا این ور 7 تا این ور، یه دونم این وسط. یه دونه اول یه دونه آخر رو رها میکنم، 13 تا پایه بلند اینجا میبافم و در ادامه 1 2 زنجیره میزنم، میام این پایه بلندا رو رها میکنم. توی فضای 2 زنجیره بین پایه بلندها یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و ادامه میدم. این پایه ها کلا رها میشه، میام روی این قسمت 15 تا پایه کوتاهی که اینجا دارم پایه اولش رو هم رها میکنم، از روی پایه دوم شروع به بافت پایه بلند میکنم و 13 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 به این صورت 13 تا پایه بلند که بافتم 2 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای 2 زنجیره بین پایه بلند ها یک پایه کوتاه 2 تا زنجیره و بافت پایه بلند هام رو این قسمت تکرار میکنم. این میشه شکل بافتمون. به همین صورت ادامه بدیم. برای شروع رج 12 با رنگ آبی کارمون رو ادامه میدیم. ببینید از روی پای کوتاهی که توی فضای زنجیره‌ای بافته، در واقع ما در فضای 2 زنجیره‌ای رج 10 کارمون رو شروع میکنیم. به این صورت که نخمون رو وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 4 تا پایه بلند دیگه همونجا میبافم. 1 2 3 و 4
میام بست میزنم به سومین زنجیره. با اون 3 تا زنجیره شد 5 تا پایه بلند بست میزنم و یک پایه ذرتی بافتم. یک زنجیره که برای خود پایه ذرتی است. حالا میام روی این 13 پایه‌ای که دارم به صورت برجسته از زیر میخوام پایه متوسط ببافم. به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 میخوام و 13. به این صورت من 13 تا پایه متوسط برجسته از زیر که بافتم میام حالا دوباره توی فضای زنجیره‌ای تکرار میکنم 5 تا پایه بلند اینجا میبافم. فضای زنجیره‌ای رج دهم هست، یعنی کوتاه رج قبل اون زیرش پنهون میشه. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم به اولین پایم و یک ذرتی و یک زنجیره و دیگه بافت رو باید میخوام تکرار کنم. روی 13 تا پایه بعد هر کدوم یه دونه پایه متوسط به صورت برجسته از زیر میبافم و بافت رو به این شکل دور تا دور ادامه میدم. خب به این شکل کامل میکنیم. 13 تا برجسته از زیر، یک پایه ذرتی با 5 تا پایه بلند. به همین ترتیب تکرار میکنم. در آخر رنج میایم بست میزنیم به اولین پایه ذرتی. برای شروع رنج 13 با همین رنگ ادامه میدم. کارم رو با یک بست میام روی پایه اولین پایه متوسط برجسته از زیر و 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. روی پایه بعد تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره. پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره. 13 تا پایه متوسط برجسته از زیر داشتیم. روی هر کدوم یک پایه بلند میبافیم، یک زنجیره فاصله میزنیم به این صورت و اون رو ادامه میدم. خب اون رو ادامه میدم روی 13 تا پایه. به این صورت 13 تا پایه بلند بافتم که بینشون یک زنجیره فاصله است. پایه 13 هم رو که بافتم زنجیره ای نمیزنم. دور پایه کوتاه هم رو این قسمت بالاش رو میگیرم، یک کوتاه به صورت برجسته از رو میبافم. دیگه زنجیره ای نمیزنم. از روی اولین پایه شروع میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره. بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره. تکرار میکنم دوباره روی هر 13 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه بلند میبافم به فاصله یک زنجیره. به پایه ذرتی که رسیدم دور پایه ذرتی رو میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و از روی پایه بعد دوباره شروع میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره و به همین روش ادامه میدم. این میشه شکل بافتم. اون رو کاملش کنیم. برای شروع رج 14 کارمون رو با رنگ صورتی ادامه میدیم. روی این 13 تا پایه‌ای که داریم از روی پایه اول، البته پایه اولش رو نبافته رها میکنم، میام روی پایه دومش شروع به بافت میکنم و نخم رو اتصال میدم. 1 2 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند و همونجا 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. به این صورت 1 2 3 4 یه دونه زیاد بافتم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم به سومین زنجیره. پس 3 تا زنجیره زدم، 4 تا پایه بلند. یک زنجیره برای خودش، یک زنجیره برای فاصله، رو هم شد 2 تا زنجیره. حالا دور پایه بلند بعدی رو میگیرم به صورت برجسته از رو، یک پایه بلند،
یک زنجیره. روی پایه بعد تکرار میکنم، 5 تا پایه بلند میبافم و یک ذرتی باش میبافم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلند، یک ذرتی، 1 2 زنجیره. دور پایه بعد یک پایه بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم و میام روی پایه بعد 5 تا پایه بلند، یک ذرتی، 2 تا زنجیره. دور پایه بعد یک بلند برجسته از رو. این رو ادامه میدم تا به اینجا. خب ببینید به این ترتیب 1 2 3 4 5 6 تا پایه ذرتی دارم. 1 2 3 4 5 تا پایه بلند برجسته از رو توی این قسمت. خب این پایه رو رها میکنم، پایه اولش و پایه آخرش رها میشد. میام دور این پایه کوتاهی که دور برجسته ذرتی بافتم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند میبافم. میخوام اینجا یه دونه زنجیرش رو بزنم اول. پس این پایه رها، دور برجسته دور ذرتی یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم. میام حالا روی 13 تای بعدی پایه اول از این سمت و پایه آخر رو باید رها کنم. از پس یک پایه رها میشه، از روی پایه دومش شروع به بافت میکنم. 5 تا پایه بلند و تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 4 و 5. بست میزنیم به اولین پایه، یک زنجیره برای خودش، یک زنجیره برای فاصله، میشه 2 تا زنجیره. دور پایه بعدیش رو میگیرم، یک پایه بلند به صورت برجسته از روی یک زنجیره و به همین شکل دور تا دور کارمون بافتمون رو به این ترتیب تکرار میکنیم. برای شروع رجب 15 با رنگ سبزمون کارمون رو شروع میکنیم. ببینید از این قسمتی که پایه بلند برجسته تک که روی ذرتی بافته شده کارمون رو از اینجا میخوایم شروع کنیم، از اولین فضا بعد از پایه ذرتی. خب ببینید این برجسته تکی هست که روی ذرتی بافته شده، این پایه ذرتی رها میشه از این فضا قبل از این برجسته. خب نخمون رو به این شکل وصل میکنیم. به این شکل نخمون رو وصل میکنیم و 1 2 زنجیره به عنوان یک پایه متوسط میزنم و همونجا یک پایه متوسط میبافم. شد 2 تا پایه متوسط. دور برجستم یک پایه متوسط به صورت برجسته از رو میبافم. توی فضای قبل از ذرتی 2 تا پایه متوسط، 1 و 2. به ذرتی کار ندارم، ذرتی رو رها میکنم. توی فضای بعدی، فضای زنجیره بعد از ذرتی 2 تا پایه متوسط، دور پایه برجسته یک پایه متوسط برجسته از رو. این برجسته هایی هستش که درون این قسمت هستش، یعنی از این پایه تک تا این پایه تک که دارم روش میبافم. اینو دقت داشته باشین. و در ادامه قبل از پایه ذرتی و بعد از پایه ذرتی در هر کدوم از فضاها 2 تا پایه متوسط میبافم. خب به این صورت و دور پایه برجستش یک متوسط برجسته از رو. این رو ادامه میدم تا به قسمت پایه برجسته‌ای که تک بافته بودم برسم. به ذرتی کار ندارم، تندتر میبافم. دور برجسته یک برجسته از رو، در فضای قبل از ذرتی 2 تا متوسط، در فضای بعد از ذرتی 2 تا متوسط، دور برجسته یک متوسط برجسته از رو و در فضای قبل از ذرتی آخر 2 تا پایه متوسط بافتم. به این صورت. خب حالا اینجا که برسیدم به پایه‌ای که تک بافته شده، به ذرتی که کاری نداره، یک نخ سر قلاب میام درون این فضا، یک نخ میگیرم، 3 تا نخ رو قلاب، یک نخ میگیرم توی فضای بعد از ذرتی
یک نخ میگیرم، مثل پای پفی بافتم، همه رو با هم به این صورت یکی کردم و حالا میام بافت رو تکرار میکنم. یعنی دیگه به این فضاها کار ندارم، به این ذرتی کار ندارم. توی فضای بعد از ذرتی دوتا میخوام بابا پای متوسط دور برجسته، یک متوسط برجسته از رو در فضا، دو تا پایه متوسط، فضای بعد از ذرتی، دو تا پایه متوسط، دور برجسته، یک متوسط برجسته رو و به این شکل ادامه بدیم تا به اینجا برسیم. یک بار دیگه تکرار کنیم. خب ببینید به این صورت من دوباره بافت رو ادامه دادم، به این قسمت رسوندم. تو فضای قبل از ذرتی دو تا متوسط که بافتم، به ذرتی کار ندارم، یه نخ سر قلاب، میرسم به پایه برجسته که زیرش پفی بافته شده، ذرتی بافته شده، عذر میخوام. میام اینجا یک نخ میگیرم، تو فضای بعد از پایه برجسته تک یک نخ، همه رو با هم یکی میکنم، به ذرتی کار ندارم. میام توی فضای بعد از ذرتی دو تا پایه متوسط، دور پایه برجسته یک متوسط و ادامه میدم. قبل از ذرتی توی فضا بعد از ذرتی پایه متوسط، افتر بیفور هر کدوم یک پایه دو تا پایه متوسط بافته میشه. به همین شکل این بافت رو تکرار میکنم. برای شروع رج 16 با رنگ صورتی کارمون رو شروع میکنیم. ببینید از این قسمتی که پایه ادغامی که اینجا بافتیم کاملا مشخص هست، خب که زیرش ذرتی بود، از این پایه ادغام نشان داشته باشید از روی اولین پایه متوسطش. خب این پایه ادغام، این اولین پایه متوسط، من قلابم رو وارد میکنم، به صورت برجسته از زیر نخ میگیرم، یک دو زنجیره به عنوان یک پایه متوسط و روی 6 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط که در جمع بشه 7 تا. پس یک پایه متوسطی رو که میزنم میشمارم، دو، سه، چهار، پنج و 6. ببینید 6 تا پایه متوسط زدم که با این دو تا زنجیره میشه 7. 1 2 3 4 5 6 7. خب 7 تا رو که زدیم درست میرسم پایه هستش که برجسته بافته شده. میام روی پایه برجسته رو میگیرم و 5 تا پایه بلند ساده میبافم و اون رو تبدیل به یک ذرتی میکنم. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه بلند و اون رو تبدیل به پایه ذرتی میکنم. یه دونه در ادامه روی 4 تا پایه هر کدوم یک متوسط، از اولین پایه متوسط شروع میکنم. 1 2 برجسته از زیر، 3 و 4. 4 تا که بافتم میرسم به پایه برجسته. روی پایه برجسته یک پایه ذرتی میبافم با 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. بست میزنم به اولین پایه، یک زنجیره میزنم به این صورت و دوباره یک بار دیگه تکرارش میکنم. روی 4 تا پایه هر کدوم یک پایه متوسط میبافم. 1 برجسته از زیر، 2 3 و 4. به 4 رومی که رسیدم اینجا دوباره با 5 تا پایه بلند یک پایه ذرتی میبافم. 1 2 یک ذرتی اینجا ببافیم. 5 تا پایه بلند که بافتم بست میزنم به اولین پایه بلند، یک ذرتی، یک زنجیره. حالا تکرارش میکنم. 7 تا پایه
7 تا متوسط برجسته از زیر می بافم. 1 2 3 4 برجستش هم میگیرم 5 6 و 7. ببینید هفتمی رو که ببافیم درست میرسیم به پایه‌ای که پایه ادغام بافته شده بود. به این پایه کار ندارم، این پایه زیرش توی نخ همرنگش رو میگیرم و یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. این شکل کارمونه. این رو باید دور تا دور اون رو تکرارش کنیم. پس ابتدای باف باید از اولین پایه متوسط شروع میکنم و 7 تا پایه متوسط به صورت برجسته از زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت 7 تا که بافتم میرسیم به پایه‌ای که به صورت برجسته بود و یک پایه ذرتی اینجا میبافم با 5 تا پایه بلند. بست میزنیم به اولین پایه، یک ذرتی، یک زنجیره و دوباره تکرار میکنیم بافت رو. از روی اولین پایه متوسط 4 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 و 4. به پایه برجسته که رسیدم روش با 5 تا پایه بلند یک ذرتی میبافم و تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی، یک زنجیره. دوباره از روی اولین پایه متوسط شروع میکنم، 4 تا پایه متوسط میبافم به صورت برجسته از زیر. 1 2 3 و 4. باید 3 تا ذرتی داشته باشیم که بینشون 4 تا پایه کوتاه متوسط برجسته از زیر بافته شده، یک ذرتی دیگه. ببینید به این شکل در میاد کارمون. خب بعد اینکه ذرتی آخر رو بافتیم، حالا باید از اولین پایه متوسط شروع کنیم و 7 تا پایه متوسط به صورت برجسته از زیر هم اینجا ببافیم. اون 7 تا رو ببافیم. 7 تا پایه متوسط برجسته از زیر که بافتم میرسم به پایه‌ای که ادغام بافته بودم. درست میفته زیر ذرتی ها. میام توی رج قبلتر پایه بلند برجسته از رو میگیرم، یک بلند برجسته از رو هم اینجا میبافم و بافت رو تکرار میکنم. روی 7 تا پایه مثل همینجا 7 تا پایه متوسط برجسته از زیر میبافم و در ادامه بافت پایه ذرتی ها رو ادامه میدم. به این شکل اون رو کاملش میکنیم.